سلام، من دکتر فرجام از کانال یوتیوب ECG کلینیک با یک نوار قلب چالشی دیگه در خدمتتون هستم. بیماری را که امروز معرفی میکنم خانم دیابتیک 75 ساله‌ای هستند که با تپش قلب و احساس سنگینی در قفسه سینه به اورژانس مراجعه میکنند. نوار قلبی را که ملاحظه میکنید در بدو ورود از ایشان گرفته شده است. به رسم معمول من چند لحظه سکوت میکنم تا شما ارزیابی اولیه از این نوار قلب را انجام دهید. در نوار قلب رگولار نروکیور تاکیکاردیا ملاحظه می شود. اگرچه کیفیت نوار خوب نیست، اما به خصوص در لید 2 و لید ویوان رابطه یک به یک موج P و QRS مشاهده می شود. شما می توانید اکتیویشن دهلیز را به صورت سود و آر پریم در انتهای QRS در ویوان ملاحظه کنید که یکی از نشانه های تیپیکال ABNRT به دلیل فاصله نزدیک موج P از کمپلکس های قلبی است. این موج در لیدهای تحتانی به صورت منفی و سودو S مشاهده می شود. از دیگر یافته‌های مهم این نوار قلب تغییرات STT به صورت آپسلوپینگ در لیدهای 1، 2، AVL، AVF و لیدهای پرکوردیال V3 تا V6 می باشد. هنگامی که ریت قلب افزایش ناگهانی دارد مانند آنچه که در PSVT مشاهده می شود، فاز ریپولریزاسیون باید به میزان زیادی کوتاه شود و این مسئله تبادلات یونی را تحت تاثیر قرار می دهد. از طرفی حتی تغییر مختصر در شکل و محور QRS سبب می شود تا بردار ریپولاریزاسیون موج T و به تبع آن قطعه ST هم دستخوش تغییر شود. افزایش مصرف اکسیژن و تغییرات دینامیکی ریپولاریزاسیون نیز عامل دیگری است که باعث می شود حتی بدون حضور بیماری عروق کرونری زمینه‌ای شاهد تغییرات کاذب STT باشیم. البته باید به یاد داشته باشیم که با خاتمه تاکیاریتمی این تغییرات کاذب برطرف شده و قطعه ST و موج T حالت نرمال خود را باز می‌یابند. در مورد تغییرات کاذب قطعه STT بیمار علائم بالینی نظیر درد یا فشار در قفسه سینه و یا تنگی نفس را ذکر نمی کند. برای خاتمه آریتمی از مانور ماساژ سینوس کاروتید در این بیمار استفاده می شود. در ماساژ سینوس کاروتید با تحریک گیرنده های فشار در سینوس شریان کاروتید رفلکس باروریسپتوری فعال می شود که این رفلکس از طریق عصب گلوسوفارنژیال به ساقه مغز منتقل شده و با تحریک عصب واگ سبب کاهش ریت سینوسی و کندی هدایت در AV نود می شود. برای انجام این مانور در حالی که بیمار خوابیده یا نیمه نشسته بر روی تخت می باشد باید مانیتورینگ مداوم ریتم و فشار خون صورت پذیرد و وسایل احیا و شوک در دسترس باشد. ابتدا در سمت راست گردن در نزدیک بایفورکیشن شریان کاروتید زیر زاویه فک فشار ملایم و یک نواختی حدود 5 تا 10 ثانیه بر روی شریان کاروتید اعمال می شود. با بروز این علائم ماساژ را فوراً متوقف کنید. بروز سینکوب یا علائم شدید بالینی، ظاهر شدن PVC های متعدد و آریتمی های بطنی و یا هر گونه علامت نورولوژیک جدید مانند ضعف و دوبینی. مانیتورینگ تا برطرف شدن علائم بالینی ادامه می‌یابد. لازم است در بیماران قبل از انجام این مانور موارد کنتراندیکیشن آن مورد بررسی قرار گیرد. مهمترین ممنوعیت‌ها عبارتند از شنیدن برویب در سمع شریان کاروتید، سابقه TIA یا سکته مغزی و وجود تنگی در شریان کاروتید. در ضمن ماساژ سینوس کاروتید غالبا از سمت راست شروع می شود و در صورت عدم پاسخ بالینی ماساژ سینوس کاروتید در سطح چپ هم داده می شود و ماساژ همزمان دو طرفه ممنوعیت مطلق دارد.
به دنبال ماساژ سینوس کاروتید تغییر تعادل در سیستم اتونوم سبب می شود تا آریتمی های سوپراونتریکولار وابسته به AV نود مانند AVNRT یا ارتودرومیک AVRT خاتمه یابند و در آریتمی های مانند فلاتر و یا تاکیکاردی دهلیزی مورفولوژی امواج پی بهتر مشاهده شوند. از ماساژ سینوس کاروتید برای تشخیص هایپرسنسیتیو کاروتید سیندروم در بیماران مبتلا به حملات مکرر سینکوپ با علت ناشناخته نیز استفاده می شود. چنانچه به دنبال ماساژ سینوس کاروتید همزمان با بروز علائم بالین نظیر سینکوپ، پاز یا آسیستولی بیشتر از 3 ثانیه یا بلوک AV نود درجه 2 یا 3 روی دهد و یا فشار خون بیمار بیشتر از 50 میلیمتر جیوه کاهش یابد و یا ترکیبی از این دو مشاهده شود، بیمار مبتلا به سندرم کاروتید بیش حساس است و در موارد مقاوم به درمان با تظاهرات برادی آریتمیک تعبیه پیس میکر توصیه می شود. در مواردی که تنها یافته بالینی به دنبال ماساژ سینوس کاروتید افت فشار خون باشد، تعبیه پیس میکر کمکی نخواهد کرد. از دیگر کاربردهای ماساژ سینوس کاروتید تعیین محل پاتولوژی در بلوک‌های قلبی است. با تحریک سیستم واگ به دنبال ماساژ سینوس کاروتید شدت اختلال در بلوک‌های سیستم هیسپورکینج کاهش می‌یابد و چنانچه آسیب در AV نود باشد شدت اختلال تشدید می‌شود. ویدیویی در این رابطه در کانال ECG کلینیک قبلا تهیه شده است که می‌توانید مشاهده نمایید. از بیمار پس از ماساژ سینوس کاروتید نوار قلبی را که ملاحظه می کنید به ثبت رسید. من چند لحظه سکوت می کنم تا شما ارزیابی اولیه خودتون از نوار قلب را انجام دهید. همان گونه که می بینید اگرچه آریتمی سوپراونتریکولار بیمار ادامه دارد، اما آریتمی بطنی نامنظمی ظاهر می شود که در قسمت‌هایی رفتار پرخطری دارد، مانند PVC های شورت کوپلت که در اینجا مشاهده می شود. منشأ این PVC ها به نظر در قسمت اینفرو آپیکو لترال بطن چپ باشد. خوشبختانه این آریتمی به VF تبدیل نشد و خود به خود با قطع ماساژ سینوس کاروتید متوقف گردید، هرچند برای توقف آریتمی سوپراونتریکولار وراپامیل وریدی جهت بیمار تزریق شد. اما چرا ماساژ سینوس کاروتید که غالباً بدون خطر تلقی می شود می تواند ظاهر نگران کننده ای مانند ایجاد آریتمی های خطرناک بطنی داشته باشد؟ در اینجا به چند مکانیسم پاتوفیزیولوژیک احتمالی اشاره می کنم. یکی از مهمترین عوامل تغییرات ناگهانی سیستم اتونوم است. افزایش تونوسیته واگ و کاهش سمپاتیک باعث ناپایداری الکتریکی میوکارد می شود. در قلب‌های آسیب دیده یا ایسکمیک این تغییر ناگهانی می تواند PVC یا حتی ویتک و VF را القا کند. مکانیسم بعدی ایجاد پاز طولانی است. به دنبال کاهش شدید ریت قلب، طول دوره رپولریزاسیون قلب نیز افزایش می‌یابد. این حالت سبب می شود تا تریگرد اکتیویتی از نوع early after depolarization منشأ PVC های پلیمورفیک گردد. مکانیسم بعدی در میوکارد بیماران با اسکار یا ضایعات ایسکمیک قلبی دیده می شود. تغییرات ناگهانی در ریتم و تعادل اتونومیک می تواند مسیرهای ری‌انتری را فعال کند که منجر به PVC های پهن و غیر طبیعی و گاهی ویتک یا VF می شود. و نهایتاً اثر همزمان تغییرات همودینامیک با بروز آریتمی های بطنی می باشد.
افت فشار خون کوتاه مدت ناشی از ماساژ میتواند جریان خون کورونر را کاهش دهد و باعث افزایش تحریک پذیری میوکارد شود و در نتیجه زمینه آریتمی های بطنی را تقویت کند. مجموعه عوامل یاد شده نشان می‌دهد که وقوع آریتمی‌های بطنی خطرناک در بیمارانی که با حملات آریتمی سوپراونتریکولار مراجعه می‌کنند و برای آنها ماساژ سینوس کاروتید انجام می‌شود دور از ذهن نیست. بنابراین انجام ماساژ باید در محیط کنترل شده با مانیتورینگ ECG و دسترسی فوری به تجهیزات احیا و شوک قلبی باشد. در اینجا شما نوار قلب بیمار پس از کنترل آریتمی را ملاحظه می کنید. این نوار قلب نشان می دهد که اگرچه آریتمی بیمار کنترل شده اما همچنان تغییرات استیتی به خصوص در لیدهای پرکوردیال قابل مشاهده است و از آنجایی که علامت بالینی درد قفسه سینه در هنگام آریتمی توسط بیمار شرح داده شد، بیمار تحت مطالعه الکتروفیزیولوژیک و آنژیوگرافی عروق کورونر قرار گرفت. آریتمی بیمار AVNRT بود که ابلیشن اسلوپتوی انجام شد و در آنژیوگرافی نیز زایعه سیگنیفیکانت در LED مشاهده شد که کاندید آنژیوپلاستی گردید. خواهش میکنم قبل از به پایان رسیدن این ویدیو یک بار دیگر نکات مهم ماساژ سینوس کاروتید را مرور بفرمایید. تکرار و در نظر گرفتن این نکات کلیدی و کاربردی در شرایط اورژانسی کمک کننده خواهد بود. از اینکه تا پایان این ویدیو همراه من بودید از شما سپاسگزارم. چنانچه ویدیوهای این کانال را مفید و آموزشی می‌دانید، لطفاً آن را به سایر همکاران و دوستان معرفی کنید. گسترش بحث و تبادل نظر در مسائل علمی به پیشرفت همه ما کمک خواهد کرد. شاد و سلامت باشید.